سلام علیکم یار و دوستان محترم هواداری کانال. یک نوگونی در دهه سامانیان چخیلی که میدونید همین به قریب نوای خنک شده بود و اینچنین سمبوسه هم در اینجا براه ماندگی هستن. میتونید شما زکات کنید در این ماه رمضان. هر روز بعد از نماز عصر الکی سمبوسه در تنور میمونن، سمبوسه گرمانه. یک دونش 10 سومون. اینا میخورید و گفتیت فرغانگی جای گم میشه، مزهش جدا نغزه. این پزندو خودی 5 کیلو آمدگی. و اینچنین برای فرمایش هم رقم تلفن میگذارم، میتونید زکات کنید برای افطاریتون برای شما حاضر میکنم دوستو. قرار دارد این سمبوسه خانه که ناموی خانه در منطقه یکمش است که کلخوز سامانیان و قریبی کشاده شدگی بود. به اینها برای کار خواهان هستیم دوستو. رقم تلفن چند بود؟ 755 51 41. میتونید دوستو زنگ زده فرمایش کنید سمبوسه را و با تابع دیرتون اینچنین سمبوسه فرمایشی هم نیز در اینجا براه میمونن دوستو. خب ویدیو با شما پسند آمد حتما فکر و اندیشه خوبی خدا در کامنت ها میگذاره و به دیگران پدیلی سمینه تا اینکه دیگران نیز در همین حدود منطقه یکمش است که خبردار شوند و از همین گونه سمبوسه با لذت که پزندهشان از خودی که هم شهر 5 کیلو اون دیگه هستن اکای تیلوبای بهروان شوند. خب باقی سربلند و خانواده باشه.